سلام به کانال زنگ آشپزی، خوش اومدین. بریم با هم طرز تهیه این مرغ سوخاری ترد و پولکی فوق‌العاده خوشمزه رو ببینیم که دقیقاً به سبک فست‌فودی درست میشه. این مرغ سوخاری با اینکه خونگی و خیلی راحت آماده میشه ولی دقیقاً مزه مشابه فست‌فودی درجه 1 داره. از خوشمزگی و ترد بودنش هم هرچی بگم کم گفتم. سریع میرم سراغ آموزشش رو. میدونم خیلی وقته که منتظر این آموزشی. خب من میخوام از 8 تا فیله مرغ استفاده کنم که شما میتونین به جای فیله از سینه مرغ هم استفاده کنین. اولین کاری که انجام میدم پوست روش و قسمت‌های اضافی و اگر که چربی داشت چربیاشو جدا میکنم. اگه شما هم مثل من از فیله استفاده میکنی، ببینی فیله مرغ یه دمار داره این قسمت که باید ازش جدا کنیم که زمان خوردن زیر دندون نیاد. به این شکل ابتداش رو نگه میدارم و چاقو رو مورب و با زاویه با آرومی تا انتها حرکت میدم و دمار رو به راحتی جدا میکنم. با فشار کم و زاویه دار حرکت کنین که تا انتها بتونین دمار رو خارج کنین و قطع نشه. شما میتونین به جای فیل سینه مرغ رو به قطعات کوچیکتر و نازکتر برشش بزنین و از سینه مرغ استفاده کنین، ولی فیله مرغ خیلی خوشمزه تر میشه و سریعتر میپزه و من پیشنهاد میکنم که از فیله استفاده کنین. اگه دوست دارین که فیله سوخاریتون شکل پولکی نامنظم‌تر و توپل‌تری داشته باشه، میتونین مثل من رو بعضی قسمت‌ها برش بزنین این شکلی تا زمان پولکدار شدن شکل متفاوتی بگیره. خب من فیله رو خوب پاک کردم و الان آماده مزه دار کردنه. مهمترین مرحله برای درست کردن انواع مرغ سوخاری اینه که ما بتونیم به خوبی مزه دارش کنیم، چون مزه و بوی مرغی که میخوایم پولکش کنیم خیلی مهمه. ادویه‌هایی که من برای مزه دار کردن میخوام استفاده کنم ادویه‌های در دسترسی هستن و دقیقاً مزه مرغ فست‌فودی رو بهتون میدن. برای 8 تا فیله 2 قاشق چایخوری پرپودر پیاز، 1 قاشق چایخوری پرپودر پاپریکا که تند نیستش، 1 قاشق چایخوری پرپودر سیر، نصف یا 1 قاشق چایخوری پودر فلفل سیاه، نصف قاشق چایخوری پودر زنجبیل که اصلا حذفش نکنی و نمک که بهتر خوشنمک مزه داشته مرغمون و از نمک کمی استفاده نکنی. خب برای مرغ سوخاری پولکیمون ادویه‌ها رو مستقیم به مرغ اضافه نمی کنیم. اول داخل یه ظرف همه ادویه‌ها رو با هم مخلوط می کنیم. بهش 1 قاشق غذاخوری پرسس خردل ملایم اضافه می کنم. 1 قاشق غذاخوری هم سس مایونز اضافه می کنم. و 1 قاشق مرباخوری هم آب لیمو ترش تازه رو اضافه میکنم. دقت کنید که برای آب لیمو از قاشق مرباخوری استفاده کردم چون لیمو ترش زیاد فیله رو سفت میکنه. خب حالا همه مواد رو خوب با هم مخلوط میکنم. ترکیب این ادویه فوق‌العاده است، حتما امتحانش کنید. خب من ادویه رو با سس خوب مخلوط کردم و اگه دقت کنید یه مقدار سفت و غلیظه. حالا بهش 1/4 پیمانه یا 1/4 لیوان آب سرد و کم کم اضافه و مخلوط میکنم تا یک دست شه. خب دوستان عزیزم الان ترکیب مایه مزه دار کردن مرغمون آماده است. این ترکیب رو به مرغ اضافه میکنم و کاملا همه قسمت ها رو به موادمون آغشته میکنم. یکی از مهمترین نکته برای خوب پولکدار شدن مرغمون اینه که ادویه حالت رقیق داشته باشه به این شکل تا لایه روکش سوخاری بدون نیاز به تخم مرغ و مواد اضافی حسابی به مرغ بچسبه. خب من همه فیله رو کاملا آغشته به مواد کردم. این اگه یکم بگذره جذب مرغ میشه و یه مقدار سفت میشه و خودش رو میگیره. من خوب روش رو با سلفو میپوشونم و میذارم حدود 5 ساعت یا حداقل 2-3 ساعت تو یخچال بمونه تا حسابی مزه دارش رو بعد مرغای سوخاریمون آماده میکنم. شما میتونین از شب قبلا مزه دارش کنین و بذارینش تو یخچال. خب بعد اینکه مرغ داخل یخچال موند و مزه دار شد میریم سراغ آماده کردن مواد روکش پولکی سوخاریمون که خیلی ساده است و بارد آماده میشه.
من داخل یک کاسه بزرگ 4 پیمونه یا 500 گرم آرد سفید گندم رو ریختم. تنها کاری که باید انجام بدیم اینه که آردمون رو مزه‌دار کنیم تا روکش سوخاریمون فقط مزه آرد نده و یه روکش خوشمزه و پوک و ترد داشته باشیم. برای مزه‌دار کردن نیم کیلو آرد نیاز داریم به 2 قاشق چایخوری پر پودر پیاز، 2 قاشق چایخوری پر پودر پاپریکا و برای پوک شدنش 2 قاشق چایخوری پر بیکینگ پودر، 2 قاشق چایخوری پر پودر سیر، نصف قاشق چایخوری پودر زنجبیل، نصف قاشق چایخوری فلفل تند که اختیاری مقدارش، 2 قاشق چایخوری پر پودر فلفل سیاه و حدود 2.5 قاشق چایخوری نمک. ادویه ها و بیکینگ پودر رو با هم مخلوط میکنم و از علک رد میکنم که مطمئن شم که گوله نمیشن و خوب مخلوط میشن با آردم. دوستان بیکینگ پودر هم حتما اضافه کنین چون باعث پوک شدن و ترد شدن پولک و خوش فرم شدنشون میشه. حالا آرد و حسابی با ادویه مخلوط میکنم که کاملا یک دست شه. خب من آرد و ادویه رو حسابی مخلوط کردم و الان ترکیب روکشم آماده است. داخل یک کاسه کوچیک‌ترم آب سرد ریختم. به آب سرد چند تا تیکه یخم اضافه میکنم که مطمئن شم دمای آبم یخ و تا آخر سرد میمونه. چون ما برای پولکی کردن روکشمون با آب یخ نیاز داریم. همونطور که گفتم الان مرغم هم مزه‌دار شده. برای درست کردن فیله سوخاریمون اول میایم فیله رو داخل آرد چنگ میزنیم و بعد 5 ثانیه تو آب یخ نگهش میداریم و دوباره داخل آرد میندازیم و پولکش میکنیم. مواد مرینیت مرغمون هم ببینید یه مقدار خودش رو گرفته و کاملا یک لایه روی مرغ و پوشونده و حالت مرطوب داره. این رطوبت لایه مزه‌دار شده باعث میشه که هم مرغ خوش‌طعمی داشته باشیم بعد پخت و هم که مرغ مزه‌دار شدم و خشک نباشه و آرد حسابی بهش بچسبه. پس حتما مرغ رو به روشی که گفتم مزه‌دارش کنیم. خب حالا برای درست کردن فیله سوخاریمون با یه انبر فیله رو میذارمش داخل آرد با دست خشک و تمیز بدون اینکه دستم به مرغ بخوره از آرد میریزم روی مرغ و با 2 تا دست مرغ رو داخل آرد مثل یه حالت دورانی گوله میکنم و داخل دستم تو آرد میغلطونم. ببینین یه حالت مثل رخت شستنه. یکم فشارم بهش میارم با آرد که مطمئن شم آرد حسابی بهش میچسبه. ببینین با یه مشت آرد فیله رو میارم بالا و تو دستم دورانی میچرخونم و آرد داخل دستم که تموم شد دوباره میندازمش تو آرد و فیله رو با آرد اطرافش دوباره برمیدارم و چنگ میزنم. این کار باعث میشه که آرد به مرغ بچسبه و مرحله اوله. فعلا توقع پولک خیلی زیادی هم نداریم. فقط میخوایم که یک کاور آردی دور فیله رو بگیره. ببینیم با آرد فراوون فیله رو میارم بالا و تو دستم با فشار جزئی میچرخونم و تمام آرد داخل دستم که ریخت دوباره میذارمش تو آرد و به همون شکل برمیدارم و مرغ رو چنگ میزنم. هرچه بیشتر با آرد به مرغ فشار بیاری و بیشتر تو دستتون حسش کنی فیله رو بیشتر پولک میگیره. خب این از کاور آردی مرحله اول که فعلا توقع پولک زیادی نداریم و هدفمون کاور مرغه. فیله رو برمیدارم و حسابی میتکونم تا آرد اضافیش بریزه. بینی الان هم کاور شده با آرد و هم یه مقدار جزئی پولک گرفته. حالا باید فیله رو 5 ثانیه داخل آب یخ نگه داریم که بهتره با انبر این کار انجام بدین چون نباید دستمون خیس شه. من حواسم نبود و اینو با دست نگه داشتم ولی بعدیا رو با انبر انجام میدم چون اگه دستمون خیس شه آرد میچسبه به دستمون و نمیتونیم راحت با آرد کار کنیم. خب حالا فیله رو از آب خارج میکنم و یکم نگه دارم که آب اضافیش بره و میندازمش تو آرد تا تو این مرحله پولک اصلی که میخوامو بگیره. ببینید دوباره مثل مرحله قبلی مرغ و پولک دارش میکنم. تو این مرحله چون لایه روی مرغمون یه حالت خمیری داره خیلی سریع و خوشگل پولک میگیره. ببینید مثل مرحله قبلی که توضیح دادم هرچی بیشتر به مرغ فشار بیاریم پولک بیشتری میگیره. بهتره که برای آرد از کاسه یا ظرف بزرگ استفاده کنید تا به راحتی بتونین این کار انجام بدین و از ماسک هم استفاده کنید که این آرد و ادویه که تو فضا پخش میشن اذیتتون نکنه. ببینید شما هرچی بیشتر این کارو تکرار کنین و حالت دورانی و گلوله‌ای مرغتون رو تو دستتون چنگش بزنین و هی این رو کنین بیشتر پولک میگیره. فقط کافیه که قلقش دستتون بیاد. تا زمانی که پولک بگیره میتونین این کارو انجام بدین. بعد پولک دار شدن فیله رو میتکونم تا آرد اضافیش بره.
ببینید کاملا پولکی شده و به قول معروف یه شکل خوشه‌ای فوق‌العاده‌ای داره. فیله رو خوب بتکونید تا آرد اضافی نداشته باشه و بریم که با هم سرخش کنیم. من از قبل داخل یه قابلمه کوچیک روغن ریختم و گذاشتم داغ شده. بعد پولکی شدن فیله رو نمیذارمش کنار و سریع میندازمش داخل روغن که پولک و رطوبت نگیره و رو هم نخوابه. ببینیم بعد اینکه مطمئن شدین روغن داغ شده فیله رو با آرومی به این شکل بزنینش داخل روغن. به محض اینکه رفت تو روغن سریع پولک‌ها خودشون رو میگیرن و فیله پولکیمون شروع میکنه به سرخ شدن. تا 2-3 دقیقه هم بهش دست نمیزنم و بعد برمیگردونمش. خب من سریع فیله دیگه هم آماده میکنم چون ظرفم جا داره برای 2-3 تا فیله. بین فیله مزه‌دار شده رو اول تو آرد چنگ میزنم. بعد اینکه با یه لایه از آرد کاور شد برمی‌دارم و آرد اضافیشو میتکونم و با انبر برای اینکه دستم خیس نشه تا آخر خشک بمونه فیله رو 5-6 ثانیه داخل آب یخ نگه می‌دارم که کاملا خیس و خمیری شه. و بعد از آب خارج میکنم و نگه می‌دارم یکم آب اضافیش بره و بعد میذارمش داخل آرد و دوباره با آرد روش رو پولکدار میکنم. دستم هم خشکه. پس 2 تا از مهمترین نکته برای درست کردن مرغ سوخاری پولکدار رو با هم مرور کنیم. اولین نکته اینه که توی این مرحله برای بهتر پولکدار شدن یه مقدار به مرغ فشار بیارین و تو دستتون حسش کنین فیله رو. و دومین نکته اینه که مرغ فقط یک بار بره داخل آب یخ و برای بیشتر پولکی شدن هی نزنینش تو آب و آرد چون باعث میشه که لایه روکش سوخاریتون سفت و مزه آردی بگیره. خب اینم از پولک سازی فیله دوممون به همون روشی که گفتم. خوب میتکونم که آرد اضافیش تو روغن پخش نشه و با آرومی میذارمش تو روغن. ببینید توی این مرحله سطح روغن یه مقدار بالا میاد، پس حواستون باشه که قابلمه رو تا ته پر نکنین که سر بره. من چون از فیله مرغ استفاده کردم زمان پختش با حرارت متوسط نکم و نه زیاد نهایت تا 6 دقیقه کافیه. هر طرف رو 2-3 دقیقه سرخ کنین کافیه و سریع میپزه. رنگ سوخاریتون هم بستگی به سلیقه خودتون داره. سینه مرغ هم نسبت به شعله و ضخامت برشتون میتونین تا 8 یا 10 دقیقه بپزین. فقط حواستون باشه که حرارت نه کم باشه که مغز پخت نشه و نه زیاد باشه که سریع سرخ شه. الان این فیله من پخته، دیگه از روغن خارجش میکنم. ببینین دقیقاً مثل فیله استریپس فسفودیاست. میذارمش داخل یه آبکش یا صافی تا روغن اضافیش بره و ترد بمونه تا زمان سرو. من سریع بقیه فیله هارم آماده و سرخشون میکنم. اون بیکینگ پودری هم که با آرد اضافه کردیم باعث میشه که پولکا کاملا ترد و پوکشن و روکش سبک و خوش‌فرمی داشته باشین. ببینید اینم از اون فیله‌ای که نامنظم برشش زدم تا بیشتر پولک بگیره. ببینید چه شکل جذابی داره. میذارمش داخل صافی که روغن اضافیش بره و خمیری و نرم نشه. دوستان اگر که همه نکات ویدیو رو رعایت کنیم، به خصوص این نکته که گفتم هر فیله فقط یک بار بره داخل آب یخ، میتونین یه فیله سوخاری درست کنین که به جرئت میتونم بگم از بهترین فسفودیام خوشمزه تره. خودتون که میتونین ظاهر ترد و فوق‌العاده‌اش رو تو ویدیو ببینین. از طعم و بوشم که هرچی بگم کم گفتم. یه بافت نرم و آبدار و فوق‌العاده لذیذ داره. ببینین فیله کاملا مغز پخت شده ولی اصلا خشک نشده و نرم و آب داره. من قبلا آموزش ران مرغ سوخاری کاملا مغز پخت شده و خوشمزه‌ام گذاشتم تو کانال. ویدیوشو اینجا میذارم براتون که حتما اون آموزشم ببینین و بتونین ران مرغ سوخاری فوق‌العاده خوشمزه درست کنین.